خیلی غم انگیزه. دلم میسوزه که تو رو تو این وضعیت میبینم. خیلی دوست داشتی که درستو ادامه بدی و بری دانشگاه، اما آرزوات به باد رفته. میدونی فکر میکنم هیچ وقت قرار نیست آرزوات تو زندگی برآورده بشه. هیچ وقت یه چیزو دربارت نفهمیدم. تو چرا اینقدر از من بدت میاد؟ من همیشه تو رو دوست خودم میدونستم. واقعا؟ چرا فکر میکنی من ازت متنفرم و دوستت ندارم؟ وقتی دانشگاه بودیمم نورین اینو حس کرده بود. تو چرا اینقدر ازم متنفری؟ چه بازیگری هستی. خودتو مظلوم نشون نده. من یکی گول نمیخورم. رو من هیچ تأثیری نداره. تو هیچ وقت تو دانشگاه با من درست حرف نزدی. حالا که به من محتاج شدی تبدیل شدم به دوستت؟ من مثل پدرم نیستم که هر دروغ احمقانه‌ای و خیلی راحت باور کنم. فریده اصلا فکر نمی کردم یه روز سربار شماها بشم. یه وقتایی آدم انقدر بیچاره میشه که محتاج و سربار بقیه میشه. منم الان تو همچین وضعیتی گیر کردم. حتما سعی میکنم زودتر از اینجا برم. آره حتما برو. ما هم نمیخوایم غریبه ها رو تو خونمون نگه داریم. این روزا غریبه ها بیشتر از فامیل به هم کمک میکنن. اینجا فامیلای ما دنبال جونمونن. اگه فرصت کنن حتما جونمونم میگیرن. منظورت چیه؟ فریده این بچه معصوم چه آزاری بهت رسونده؟ من برای یه کاری رفتم بیرون و شماها سعی کردین اونو بکشین. این چه حرفیه میزنی؟ چی میخوای بگی؟ چرا ما باید اونو بکشیم؟ حالا فهمیدم. حتما به مادرم شک داری. تو چه فکر کثیفی داری؟